میگه اجمع الفقها، تمام فقها اجماع کردن که سجده کردن بر بت، لسانم سانم بت میگن، اول شمس یا بر آفتاب او نحوهما، یا به مثل ازی که مثلا قبر باشه یا مثلا سنگ باشه یا به کدام حیوان باشه یا به کدام درخت باشه یا به کدام انسان باشه یا به کدام عالم باشه یا به کدام بزرگوار باشه، برای هر کسی که باشه. گفته چی است؟ من المخلوقات، هر چیزی که از مخلوقات باشه که برای او سجده کسی میکنه کفرون چی است؟ کفر است. یخرج السائج به عن المله، کسی که سجده کننده هست ای از ملت اسلام چی میشه؟ خارج میشه. متوجه شدین؟ به شرطی که، لکن علما گپ خود قسمی نمیزنن، میگه به شرطی که اینمی کسی که سجده میکنه عاقل و بالغ و مختار باشه. اگه یک دیوانه ای کار کرد سر از روی حکمه نمیکنه، دیوانه است، مکلفیت نداره. یا یک طفل خرد است نمیفهمه او ای کار میکنه، اما اگر عاقل بود و بالغ هم بود. و سوم میگه اگر یک نفر به زور سر شکست برد شد و از کلا و دست و پاش گرفتن کلیش مثلا در گیر یک کس آمد برد در زیر پای بگوان به زور کلیش را جیگن سجده من، اینه بازی اختیار نداره. از این خاطر میگه اگر عاقل بود و بالغ بود و به اختیار خود این کار کرد سجده به غیر الله کرد چی میشه؟ این کافر میشه و از ملت اسلام چی میشه؟ خارج میشه. سوا اون این فکرتان باشه در بعضی فیلم‌ها و در بعضی سریال‌ها بعضی کسا اینی کارا میکنن به نام هنر و به نام فلانی، ایره هم باید بفهمن کسی که یه عالم چی میگه؟ میگه سوا اون کان عامدن او حاضلن، میگه خا اینمی سجده را قصدن بکنه یا به حساب مسخرگی و رشخندی. مثلا دو نفر میگه تو بیاک بریم دمی درم سال داره بریم بود ما و شما اون دو آوار یک سجده کنید، این همی کافر میشه، ولو که چی باشه؟ به مسخرگی و به ساتری و غیر جدی باشه. متوجه شدید؟